آقا امروز قراره که هوش مصنوعی بهمون چالش بده. حالا چه چالشایی؟ همونطور که اینجا میید اولین چالش دست ولی 5 دقیقه و یعنی برای مجازات داره. اگر که نتونیم مثلا دست ولی رو بریم به قید قرعه از مجازات هایی که داره یکیشو برمی‌داریم و انجام میدیم. اگر هم که لایک های این ویدیو به 10 تا برسه تمام مجازات هایی که این گفته رو به صورت شورت ویدیو انجام میده. این دیگه دست خودتونه. تا اینجاش دست من بود، مجازات شدن یا نشدن بقیه‌اش دست شماست. بریم اول چالش دست ولی که ایزیه. تا فردا براتون دست ولی میرم و بریم. آقا از اینجا ما میریم، از اینجا که بریم برسیم اینجا، سر این دوره میپیشیم اینجا صاف، اینجا رو میریم دوباره از اینجا میپیشیم دوباره همین رو میریم میرسیم به مقصد که فیکس 500 متر. همونطور که دید من مهارتم در دست ولی حالا ادعا که نمیکنم ولی خب به سطحی رسیده که دور حالا یه جورایی میتونم بزنم و قراره ویدیو بگیریم و نزدیکای 1 کیلومتر اینا بدون دست با چرخه بریم. خب بریم سر کجا کار شروع کنیم و یکم میتونه سخت بشه چون الان گرمه. راستی چیزی که یادم رفت بگم، چالشا مخصوص ساعت 1 تنظیم شده، الان ساعت 1:30 تقریبا برقم رفته و من اومدم اینجا دارم برای شما ویدیو میگیرم. ساعت 1:30 الان اینجا هم میبینید. خب بچه‌ها از همون جایی که علامت زده بودم دست بدیم هستی همینطوری من دیگه میگیرم تبر همینطوری. خب بچه‌ها همونطور که میبینید ایزیه اینا به من همین بچه‌ها. راستی من چیزم داشتم کش داشتم که وصل کنیم به خودمون ویدیو یه چیز میگیریم چی اسمش POV یادم رفت دستای من رو مشاهده میکنید بچه. اگر لایک ها به یه دستم بگیرم اینجا دستم که دور نگشتن به مقدار خوبی برسه که 10 تاه میام اینجا و شیب زنی میکنیم و حسابی اشکال. احتمالا ویدیو بعدی که نه بعدترش دور توی خیابون باشه. خب رسیدیم سر خیابونمون اینجا باید یکم ریسکی دور بزنیم. از اینجا همونطور که میبینید میایم اینجا اون دوری که اتون زده بودم من منظورم این خب دور خوشگل اینجا بزنیم بدون دست. خب عالی. خب حالا همین رو برگردیم که بشه 1 متر نه 1 متر 500 متر. بچه اصلا 1 کیلومتر خیلی کمه ها. بچه حالا اگه خواستید آموزش دست ولی هم براتون میذارم تو کامنت ها بگید. بریم برسیم همون جایی که داشتیم ویدیو ها رو میگرفتیم. اینم تیپ 2 پدر. خب برسیم. چالش اول هم تا که خیلی ایزی. برسیم آقا چالش دوم. چالش دوم اینه، یعنی منظورش اینه که تو 3 متر خب 3 متر اینا تنظیم کنید. دیدید که مثلا وای میسیم رو تو چرخه در همون صورت آروم بریم که اگر زیر 40 ثانیه شد باختیم. خب یه دقیقه واسه من مترش بگیرم. این فاصله که از 3 متر خیلی بیشتره. حالا بسیم از این پیکان 3 متری بگیرم بره. خب آقا این نیم، این 1 متر، این نیم، 2 متر، نیم، 3 متر. خب این انگار فاصله 3 متریه. ما دوربین رو میکاریم اونجا و یه دوربین هم که POV داریم و این جلوشو میگیریم. تو خونه دیگه چیکار؟ کار و زندگی میتونه نداری. خب دوربین رو بکاریم. در ویدیو رو که داره گرفته میشه 1 2 3 4 5 6 7 20
43 44 45 50 خب بچه‌ها این چالش هم بردیم. حالا 10 ثانیه هم که اصلا کم زیاد ما شمرده باشیم بازم برنده شد. خب بچه‌ها چالش برای 20 متر رو کمتر از 8 ثانیه باید طی کنیم. خب اینم مسلما تو کوچه انجام میدیم. دوربینا رو بکاریم و 200 متر هم میام 20 متر هم ببینم چقدر میشه از کجا تا کجا اونم انجام بدیم و بریم براش دیگه. همین 20 متر از سرکرد تا خونه زنیمش چالشو ای وای این ویدیو داره میگیری دیگه نگیم باز خواهد داره میگیری. خب آقا بریم 3 2 1 زده شد. بچه ها مجازات تپه نوردی رو میپذیریم و مجازات میشیم چون که بچه واقعا امکان نداره اینجا رو بشه رفت و دوچرخه.